آقا برام اینجا رو میگی؟ وسط بذاری آها این وسط رو میگی؟ نه این وسطیه راه وسط اون وسطیه اینجا؟ اینجا آها یکی هم وسط جا میکنم دیگه؟ مثلا بیا بسم الله الرحمن الرحیم ریحون رو میخوام اینجا بکارم بپاشم همینجا بپاشم دیگه؟ باشه این هم مرتب کنم همه جا بکن برش لنگو بردار اولش یه آب پاشی بکن به چسب زمین